سلام، من سینا ولی‌الله هستم با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. امیدوارم که حالتون خوب باشه. البته خوبم نبود اشکالی نداره. حتی اگه خدای نکرده کرونا گرفتید یا مشکلی دارید یا حتی اگه خونه زندگیتون رو قرار بانک مصادره بکنه مهم نیست. مهم اینه که شکمتون پر باشه و نهار خورده باشید. چون در کشور ما اول زیر شکم اولویت داره، بعد خود شکم. چند مورد بودن که برای بازپرداخت یعنی وام اصلشون رو پرداخت کرده بودن ولی اون سودشون نمیتونستن پرداخت کنن. شما نهار هم دادن اینجا نه؟ ما ساعت 2:30 اومدیم. نهار با خونه خوردیم. قبلی‌ها خوردن نهار؟ ان شاءالله خوردن. به خدا من دارم نگران موقعیت شغلیم میشم دیگه. میترسم واسه فصل بعدی شبکه جای اینکه با من قرارداد ببنده مستقیم با خود پرپکان قرارداد ببنده. ولی یه مشکلی که به نظر من آقای رئیسی داره و باید بهش توجه بکنید، دیرم نشده، مدیرانشه. الان من اعتقاد دارم آقای رئیسی داره اداره میشه. تازه این داره اداره میشه؟ خب کی داره ادارهش میکنه؟ مستر بین یا پتومت؟ به خدا کنترلش رو دست جری لوئیس و لورن هاردی هم میدادن اینقدر وضعیت کمدی نمیشد. دولت در بخشی از قیمت‌ها موفق شده، مثلا قیمت فولاد، قیمت سیمان، بعضی از قیمت‌ها که موفق شده نه فقط کنترل کنه بلکه قیمت‌ها پایین بیاد در بعضی از کالاها. ببینم ایشون اصلا در جریان هست که رئیس جمهور کجاست؟ اونایی که دارن ادارش میکنن بهش میگن اینجا ایرانه نه سوئیس؟ چون طی چند ماه اخیر تنها چیزی که اینجا پایین اومده نه علاوه بر اون آمار کروناست که اونم به خاطر نزدیک شدن به دهه مبارک فجر و راهپیمایی‌های خودجوشش بوده و بس، وگرنه هیچ ربطی به مدیریت اینا نداره. 6 کلاس دروغگو حاصل وعده تو 6 کلاس دروغگو حاصل وعده تو 6 کلاس دروغگو اصلا نمیره از رو، یکیش دسته نداره 100 تا بسازه چاقو، خرش گذشته از پل آب میده حالا یابو. افکار مختلفی هستن که وقتی که میگن ما حقوقمون کفایت نمیکنه حقم میگن، درست هم هستش، چون میزان دریافتشون معلومه، میزان خرج زندگی هم معلومه، اینم درست. خب حالا چیکار باید کرد؟ خب حالا چیکار باید کرد؟ نه خب ببینین راه داره. اول از همه باید چک کنیم ببینیم نهارشون خوردن یا نه. این گام اول. بعد خیلی زود تون سریع انقلابی به حقوقا دستور میدیم زیاد بشن، اینجوری که حقوق زیاد شو، قدرت خرید افزایش بیام، دستمزد برو بالا. اگرم دیدیم زبون خوشحالیشون نیست چند تا بلوک میذاریم زیرشون که برن بالا. بابا یه سن 200 تا بلوک بذارید یا بچه‌ها برن داخل، تنبلی نکنید. دولت انقلابی یعنی همین. رئیس جمهورش واسه خودش یه پا گارسونه، وزیر آموزش پرورش هم که واسه خودش یه پا وزیر راهه، از اون طرف وزیر راهش هم که فکر میکنه کلا وزیر نفته. اصلا واسه همینه اینا هر جا میرن انقدر تحویلشون میگیرن. Bunları nəzərə alaraq bu yeri gəlmişkən bunun da olmasını istəyərsiniz. مردم ما به خصوص همه مردم ما به ویژه استان‌های مرزی. صبر کن ببینم. پا شده رفته آذربایجان تا رئیس جمهور آذربایجان باهاش ویدیو کنفرانس کنه؟ خب میشستی همونجا تو تخت خواب خونت با واتساپ ویدیو کال میکردی دیگه. من فقط نگرانم به زودی مسئولای ما بخوان برن یه کشور دیگه بهشون بگن داداش نمیخواد بیا این همه راهو، تو اینستا دایرکت بده کارتو بگو. البته این مسائل نشون میده که کشورهای دوست و همسایه بین مسئولای ما فرق نمیذارن. رئیس جمهور و رئیس مجلس و وزیر پذیر براشون فرقی نداره، همشون رو یه جور داخل آدم حساب نمیکنن. به این میگن عدالت. سلام خدمت همه طرفداران عدالت و رفع تبعیض.
سلام به اونایی که مردم رو دعوت به مقاومت میکنن اما خودشون آیفون 13 درس میگیرن. سلام به همه اونایی که از دیوار سفارت آمریکا میرن بالا ولی پسرشون هم اونجا زندگی میکنه. سلام به اونایی که گشت ارشاد راه میندازن ولی خودشون میرن باشگاه بدنسازی مختلط. خودتون فرمایش کردید که سرباز ولایت رو به هر حال سمت داشتید توی جمهوری اسلامی، چهره شاخص هستید شما. آقای عبدی عزیز، سرباز ولایت که هیچی، تک تک سلول ها رو برای نظام های انقلاب و کشور مردم هم میدم. چه تعارضی بین این باورها و اینکه بند سفر رفتم داره؟ راست میگه، چه ربطی داره؟ تک تک سلول های بالا تنش رو واسه وطن و مردم ایران میده، تک تک سلول های پایین تنش هم واسه کانادا و مردم اونجا. بعدش هم ایشون گفته سلول، نگفته عضله. که عضله جاش باشگاه بدنسازی. بعدش هم پول داشته رفته سفر. اشکالی داره؟ شما پول داشته باشی حق داری مخالف هر چیزی باشی ولی همون کارو بکنی. اول اینکه شما فرزند دارین، یه دونه، درسته؟ 8 سالشون. مدرسه غیر انتفاعی میره یا دولتی؟ غیر انتفاعی. خب بعد چرا؟ چون من عضو هتل هستم و پولشو دارم. بله، مدرسه غیر انتفاعی پول میخواد. ولی اینکه خودت مخالف غیر انتفاعی باشی ولی بازم بچه‌تو بفرستی اونجا درس بخونه، علاوه بر پول رو هم میخواد که خب خدا رو شکر ایشون زیاد داره دیگه. البته اینکه چیزی نیست، ما در بین خانواده‌های شهید پرور آمریکایی مورد داشتیم مخالف مدرسه غیر انتفاعی بودن ولی واسه بچه خودشون مدرسه غیر انتفاعی تأسیس کردن. من خودم جز کسایی بودم که کلاً با تأسیس مدارس غیر انتفاعی عرض کردم مخالف بودم. اما خودم اومدم مدرسه غیر انتفاعی به عنوان مؤسس، پسرم می‌خواست بره علوم انسانی، ما دنبال یه مدرسه میگشتیم که نظر محیطی سالم باشه، پیدا نکردیم تو تهران. ای بخوش که شانس واقعا. یکی از این آقازاده‌هاشون اگه قبل اینکه بتونه بره خارج هوس مشروب و خانم بازی میکرد، الان سر هر کوچه ایران یه دیسکو هم تأسیس کرده بودن. واقعیت این است که من پول دارم و الان هم جزء طبقه برنده هستم، امکان گذاشتن بچه‌مو در مدرسه غیر انتفاعی دارم و میدونم اگر بچه‌م مدرسه غیر انتفاعی نره در حقیقت آینده رو از دست میده. اگه منظور از برنده اون طبقه‌ایه که هرچی بودجه و رانت و پوله رو میبره که اوکی، درست میگی، شما برنده‌ای. در غیر این صورت ما به طبقه شما برنده نمیگیم، میگیم طبقه مالنده. این اون طبقه‌ایه که توش از همه اقشار هم هستن، حتی بازیگرا. بنده خودم های استریت کنزینگتون، محله بروک گرین، اونایی که لندن زندگی میکنن میشناسن، اونجا زندگی کردم. هنوز که هنوزه در طی روز ده‌ها شاید صدها گدای کارتون خواب تو خیابون میبینید. هنوز که هنوزه کنار پیاده‌روهاشون مدفوع انسانی میبینید. آره بابا، اینجا اصلا پر از مدفوع انسانیه. ما خودمون داریم اینجا زندگی میکنیم. توی پیاده‌رو چی هستن؟ کل شهر. به خصوص از وقتی که این عزیزم از انگلیس رفته دیگه همش هم تلمبار شده رو هم. تو را خدا قدر گوخورایی مثل ایشونو بدونید که باعث شدن تهران همه جاش تمیز باشه و برق بزنه و پر زیبایی و نمادهای صلح و دوستی باشه. 11 بهمن 1400 میدان آزادی، پرچم چین و ایران روی برج آزادی. به به، در بهار آزادی جای چینی‌ها خالی بود که خوشبختانه با مساعدت هایی که شده قراره هر سال برای مدت 25 سال نزدیک راهپیمایی چند میلیون ملت خودجوش از شرق وارد کنیم که مشت محکمی تو دهن غرب بزنیم. این پرچم هم برای همین همکاری نزدیک زدن سردر برج. واقعا دیگه سطح روابطمون با چین داره به جاهای خطرناک میرسه و داره از عهد اخوت به عقد موقت تبدیل میشه. ما توی سیاست دیپلماسی شنیده بودیم اما دیپلمالیسی نه دیگه. البته اینا همش تقصیر این رونالدوست که الگودهی غلط میکنه. بفرم. این رونالدو پاشد رفت دبی عکس زنشو انداخت رو برج خلیفه. مسئولای ما یاد گرفتن ازش، حالا هر روز میخوان عکس عشقش رو بندازن رو برج آزادی. من میگم حالا که دهه فجر رو با پرچم چین شروع کردین، برای پایانش هم مجسمه پوتین رو بذارین کنار مجسمه فردوسی وسط میدون که شاکی نشه یه وقت همون یه وجب ساحل اطراف خزر هم از همون بگیره. متاسفانه یه فضایی شده بعضی وقت آدم میبینه بعضی رفتاری انجام میدن که مثل دوره قاجاره. نه آقا، قاجار کجا؟ مسئولای ما کجا؟ این حرفا چیه؟ شاههای قاجار با مسئولای ما خیلی فرق دارن. اون بدبختا که نصفشون اخته بودن، مسئولای ما تنها عضو فعال بدنشون کمرشونه. اونا نهایتا یه سرسره بازی میکنن با زناشون تو اتاق.
اینا توی حموم تفنگ بازی میکنن. اون بیچاره ها عرضه کتمانکاری هم نداشتن که یه ترکمنچای امضا کردن همه عالم آدم فهمیدن. اینا قرارداد 25 ساله میبندن، هیچکی نمیدونه چی به چیه. حالا یه قراردادی با چین بستن، اون دیگه مجلس هم نمیبرن 20 دقیقه تصویب کنن. 25 سال داری تعهد میدی، جست گریخته خبر میاد بیرون که فلان جزیره رو میخوام بدن، همش خلاف قانون اساسی. اینا سواله، فقط ملت نباید بدونن. حالا ملت به درک، من نگران اینم خودشونم ندونن چی رو امضا کردن. یعنی 4 تا ورق سفید امضا کرده باشن، گفتن دیگه هرچی خودتون سلام میدونید بنویسید دیگه. خلاصه از الان هر لحظه ممکنه یه چینی در خونه‌تون رو بزنه، یه کیسه لباس چرک بده، بگی اینا رو بشور که تو قرارداد 25 سالمون اومده. ولی باج بده کسی نیست. چرا ایران باید به جای باج بده؟ مگه ما مستعمره ایم؟ باج؟ استعمار؟ حالا یه دریا و یه خلیج و یه تعداد جزیره و یه مقدار پروژه ساخت و ساز و این وسط ها هم چند تا بشکه نفت و تخفیف 70% که اسمش نمیشه استعمار. این نشونه دست و دلبازی و سخاوته. داریم به رفیقامون حال میدیم، نه باج. اگه روسیه رو میگید، اون چی که تاریخ گذشته است همیشه روسیه علیه ملت ایران بوده، همیشه. حالا یه عده پیداشن تو ایران میگن تغییر کرده. این بسیار خوب تغییر کرده، باید یه نشانه هایی ببینیم که. نه، روسیه که واقعا تغییری نکرده، ولی تو خودت خیلی تغییر کردی خداییش. خیلی پرروتر شدی. اصلا اون محمودی که رئیس جمهور روسیه رو میدید از شدت ذوق حرف زدن یادش میرفت، کجا این کجا؟ بله دیدین؟ محمود جان اون موقع که خودش رئیس جمهور بود اصلا رو نمیداد به روسا، اصلا باهاشون حرف نمیزد. اون میگفت هلو، این میگفت یس. اون میگفت نایس تو سی یو، این میگفت هپی نیو ایر. هر چی میگفتن جواب سربالا میداد. اون این روزا رو میدید که قراره تو کرملین چجوری قهوه ایمون کنن. А на улице каферанского лидера нервы напряжены. Президент вот-вот выйдет на мороз, а его машина еще не подъехала. خداییش من میخواستم برم سربازی، با شکوکتر بدرقه شدم. این پوتین که ابراهیم ما رو همینجوری ول کرده، گفته گو دروازه کاخم پشت سرت ببند، یه اسنپی چیزی بگی برو فرودگاه، که شبکه یکو هک کردن. ابی هم نگران گفته نهار که خوردن. تصویر شبکه یک سیما برای لحظاتی هک شد. عصر امروز در میان پخش آنونس برنامه‌ها به مدت 10 ثانیه تصاویری از سران منافقین و صوت یکی از سخنرانی‌های آنها روی آنتن شبکه یک دیده شد. می‌بینین چقدر موجی هول شده، صداش میلرزه بیچاره، چون برای اولین بار بیننده دارن. دستپاشو گم کرده. از وقتی اعلام کردن صدا و سیما هک شده، همه در به در پیدا کردن شبکه‌های داخلی نظاممندن. یعنی این شبکه‌های خارجی اگر تحت ضوابطی نباشن و فعالیتشون نظاممند نباشه، بالاترین ضربه ها رو به امنیت ملی ما میزنن. به امنیت ملی که نه، ولی به آبرو حیثیت شما خیلی میتونن ضربه بزنن. متاسفانه این روزا یه تو گوشی ساده هم نمیشه به سرباز وظیفه زد، دیگه فوری فیلمش پخش میشه. الان یه اختلاس کوچولو، یه شلیک راحت به سر و پا و چش مردم آرزو شده واسه مسئولان ما. این مارک زاکربرگ هم که اهل تمکین نیست، اصلا هیچ جوره خودشو به همون ارائه نمیکنه. برای یک زن حلال نیست که بخوابد مگر اینکه خودشو به زوجش، به شوهرش ارائه کنه. ارائه کنه؟ مگه اون بلیت اتوبوس نبود که ارائهش نشانه شخصیت و ایمان بود که حلال سوار اتوبوس چی؟ لباسشو در بیاره این خانم، لباسشو بکنه، با شوهرش بره تو بستر. چیو یادداشت میکنی ابله؟ دیگه این کارا رو که سگ و گربه های کف خیابونم به صورت غریزی بلدن. من بعید میدونم دانشجوی کمبریج سر کلاس استیون هاکینگ اینجوری با دقت نوت برداری کرده باشن که تو داری برمیداری. پوست بدنشو به پوست شوهرش بمالونه. اگر این کار رو بکنه خودشو ارائه کرده. یعنی اگر این کارا رو نکنه ارائه نیستا. بله. یادداشت کن بلکه این افتخارات یه جایی تو تاریخ ثبت بشه برای آیندگان که بدونن ما در حدی اختیار زندگیمون رو نداشتیم که روزخون ریز ریز روابط خصوصی مردم رو در رسانه‌های کشور تشریح میکرد و غیر از اون هم مورد تاییدش نبود. چقدر آیندگان بهمون بخندن. واو.
شادی جان سلام. جان سلام. خوبی؟ چیکار داری می‌کنی؟ اینا رو بردار اینجا. این چی داری می‌نویسی؟ چیز این توافق همکاریمونه برای 25 سال آینده. شما فقط امضا کن. امضا کن لطفا. همینجا امضا. یه لحظه اجازه بده بخونم ببینم. خب ببینم چی نوشتی. مهم نیست چی نوشتی. شما امضا کن. امضا. میز و صندلی سینا. شکلات‌های توی یخچال بالا. گیتار سیامک. کدوم گیتار سیامک؟ همین قرمزه؟ خوش قرمزه جلو زرده؟ آره اون خوبه. شرمندم. گیتارمو با خودت نمیتونی ببری. هر چی میخوای بردار ببر. گیتار سیامک رو با خودت. این قرارداد 25 ساله واسه برداشتن و رفتن بود. این آره دیگه این برای نمیمونی که. چیز پاشو بگی سر میزو ببر. پاشو ببین. پاشو برم. آره دیگه پاشو. همین این صندلی بذار خودم میارم صندلی رو. اجازه بدید. من میارم. شما بچا اجازه بدید. چی بود؟ آها چیز میز این هفته رو نگاه بکنی تا من این چیز میزا رو بذارم عقب ماشین که دیگه شادی بره دیگه. برو قربونت برم من. مخلص. اینا رو بردار. اینا رو بردار. بریم. چیز میز چیز میزا چیز میز چیز میزا چیز میز چیز میزا چیز میزا گوشی نازم با کیفمو زدن همه زندگیم دمت گرم عجب سرعتی. چاکرم به من میگن کمیسه سود دیگه. اوه جمشید صفر بشین. چی شده؟ یکی داره تعقیبمون میکنه. اون ماشین سیاهه؟ نمیذارم در برید. این دفعه دیگه تو چنگمی. گاز بده بتمن آقا گاز بده الان فرار میکنن چی کار کنم کتی خانم؟ روز اول به بابام گفتم که واسم یه بنز وارد کنه. شتابش بهتر از BMW. گوش نکرد. حالا هرس نخور عزیزم. تو خونه حاج وینالله تو رگاته. ژن خوب داری. تو میتونی. سریعتر برو. به مامان بابات فکر کن. تو کی هستی؟ چی میخوای؟ بیا اگه میخوای علنگوامو بگیر. چاقوتو بذار کنار. حاج آقا وینالله چاقو چیه؟ بلیت کاناداتون رو گرفتم. اون قضیه 3000 میلیارد لو رفته. همین امشب باید از کشور خارج بشی. خاک تو سرت جای دیگه نبود؟ حالا چرا 2 تا بلیته؟ نمیشد 2 تا جای خالی بیشتر نبود. تازه اگه واسه هر 3 تاتون بلیت میگرفتم تابلو میشد داریم فرار میکنین. فعلا شما برید فرصت کمه. پسرم ما مجبوریم بریم. قول میدم بهت که یه روز برگردیم پیشت. الان میرسه بهمون خاک تو سرت با این دفعه. این که رفت. چرا علکی جو میدی؟ قاعدتا نباید اینجوری میشد. تو فیلم‌ها که اینجوری نبود. خب احمق اون مال فیلم‌های کریستوفر نولانه. مال ما را حاتمی کیا نوشته؟ اینا هاشن مجرمای خطرناکتر رو دارم میبینم. هنوز مشغول ارتکاب جرمن. الان درستش میکنم. تبهکارای پلید آب بازی میکنین؟ ایستادی به جنگ رو در رو خنجر از پشت میزنم. چیز میز چیز میزا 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 چیز میزا. تو که اینجایی که امضا نکردی میقرار داده. گفتم 25 ساله یعنی 25 سال میمونم اینا رو میبرم. 25 ساله نمیدونی یعنی چی؟ گفتم امضا کن نپرس. بزن بره بزن بره. این برای گسترش روابطمون خوبه. خوبه مطمئنی؟ خوبه دیگه چیزی که خوبه سوال نداره. خیلی خوب پس آره 25 سال قراره تحملت بکنیم. استعدادها رو بله 25 سال ما استعداد داریم. چه استعدادهای شکوفایی. 2 تا از بهتریناشو با هم می‌بینیم. یکیش یک کلیپ رقصه، یکیش کلیپ موسیقیه که 2 تایش وایرال شده. آره من اینو اتفاقا دیده بودم. اینو یک ماهیگیر جنوبی در واقع این قطعه رو اجرا کرده بود که چقدر هم زیبا اجرا کرده و من دیدم مثلا دست به دست توی شبکه‌های اجتماعی هم داره پخش میشه. بعد یه نفر روی همین آهنگ رقصیده، اونم یه جوون دیگه، یک استعداد دیگه.
بعد همین کسی که با گیتار در واقع این آهنگ رو زده اون ویدیوی رقص رو هم پیدا کرده و گذاشته رو آهنگش و اصلا یه چیز خیلی جالبیه. با هم ببینیم. خیلی باحال بودم. مرسی، واقعا ممنون. استعدادها، کلیپ ها، هنرهاتون رو بفرستین به کانال سوژه یاب در تلگرام. ممنون. خب این مسابقه علمی دیدی چقدر علمی شده؟ فقط میدونید چیه؟ بعدیش اینه که مردم میگن میشه از ما اینو بپرسی. خب نه شما که نمیتونین به من بگید من چی بپرسم. میگن از من اینو بپرس. خب نمیشه. یعنی چی؟ مثلا چی گفتن بپرس؟ جون من بگو. سوالی که میدونم مثلا کتاب فلان کتاب و مثلا کدوم نویسندشه یا مثلا کدوم فیلم الان رفته مثلا جشنواره. خب نمیشه که من اون سوالو دقیقاً از شما من خودم طرح میکنم شما فکر کنین جواب بدین. بعد سوالا رو حالا من برای خودم میپرسم، میخوام ببینم میتونم شرکت کنم. میپرسی که توی کدوم کاتگوری یا کدوم بخش کدوم شاخه سوال میکنه؟ مثلا میگی راجع به کتاب، راجع به فیلم، راجع به موسیقی، یا نه همینجوری یه دفعه؟ ببین یکی دو بار پرسیدم بعد دیگه همه نه دیگه مثلا اینا رو نمیتونیم ما راجع به یه چیز دیگه نمیشه، اونم نمیشه. پایتخت کشورها رو بپرس. اصلا از این به بعد پایتخت کشورها حالا برای یه چیزی حداقل همه گوگل میکنن همه رو در خب حالا باز حداقل میرن یاد میگیرن، مشکل نداره. کشورهایی رو که شما هم داری دیکته میکنی، قرارداد 25 ساله رو امضا کردی، دیکته داری میکنی. بریم مسابقه رو با هم ببینیم ببین چه بلایی سر. نه این توش نبود. پس ببینیم چیکار میکنه. خوبه که به منم نگفتین داره شروع. خیلی ممنون، متشکرم. خوش اومدین به یه مسابقه دیگه. جعبتون پرپول باد. ببینیم که شرکت کننده عزیز امروز اسمتون چیه عزیز جان؟ درود به شما. سلام شادی خانم. سلام شادی خانم. خوب هستین؟ مرسی عزیزم. خودتو معرفی کن. علیرضا تهران. علیرضا جان خوبی؟ من الان تو شوکم چون نمیدونستم داره برنامه شروع میشه، ولی میدونم که تو بیشتر از من میدونستی، حواست بود. علیرضا جان بگو ببینم کدوم از این شماره ها فکر میکنی بیشترین مبلغ که 7 میلیونه توشه؟ شادی خانم خیلی سخت کمک کنی اینا را. سخت کمک بابا از اون شرکت کننده هایی که هی کمک میخوایی نباشه ها. نباشه که اینطور باشه. به امید خدا عدد 7. عدد 7 خیلی خوب. 7 نمیدونم چرا برای همه مثل که عدد خوششانسی. 7 رو برات نگه می‌داریم علیرضا جان. خیلی خوب. سه تا جعبه دیگر رو انتخاب کن که امیدوارم کمترین مبالغ توش باشه. مبالغ ما از 1000 تومان شروع میشه تا 7 میلیون تومان. ببینم چی کار می‌کنی. ببینم. خواهش می‌کنم. عدد 2 رو باز می‌کنیم برای علیرضای عزیز. ببینیم 700,000 تا 700,000 خوبه بچه‌ها. ببین سیامک هم گفت خوبه با اینکه به من خندید اولش که من نفهمیدم برنامه.
خب یکی دیگه، یه جعبه دیگه. عدد 6. عدد 6. آره بله عدد 6 رو بله. 30,000. آفرین بابا به افتخارش. نه آفرین 30,000 تا رفت دیگه. خوب شد دیگه. نه به افتخار 30,000 تا البته دست دادیم. نه به افتخار جانم. دادم 1000 تومان شما بگو. اون 1000 تومان درم شما راحت بشه. من یکی دیگه بگم بعد اگه بیشتر این توش بود فوش به من ندیا. من انتخاب کنم مطمئنی؟ نه بابا. نه. آره یکیشم شما. یکیشم شما بگید. فرض هر چی داره فرض سرتون. 8 تا برات باز کنم. خود قبول داری؟ عدد یه جوریه شاده خانم. نمیخوایی عوضش کنی؟ خب 8 یه جوریه. 4 چه جوریه؟ آره 4 اونجوریه خوبه. 4 اونجوریه. خب پس 4 رو برات باز می‌کنی. 4 رو برای علیرضا باز کنی که خوشم اومد. سوختی؟ خوشم اومد. تا تو باشی؟ اب نداره. یکی دیگه انتخاب کن. نه 3 تا شد دیگه. نه پیشنهاد بهت بدیم. پیشنهاد وایسا. یه پیشنهاد 300 یا 100 یه بار دیگه بگیم. 300 بابا ترسیدم تفلکی 100,000 300,000 تا. حاضری جعبتو بفروشی علیرضا؟ خیلی کمه میدونم. پس ادامه بدیم. منم خودم هم موافقم ادامه بدیم. 4 تا جعبه دیگه. شانس با تو بود. 8 تا. خب 8 تا برات باز می‌کنی. 300,000 تا. آره 300 تومان. یکی دیگه؟ یکی دیگه من پدرم میگه 1. حالا ببینیم چی میشه. 1 خیلی خب. 1 رو برات و افتخار پدر شما باز می‌کنی. 1 میلیون. 1 میلیون هم در اومد. وای 1 میلیون. حالا 3 میلیون مونده. نگران نباش. 3 میلیون 100,000 تا 70,000 تا و 1000 تا هنوز مونده. یه جعبه دیگه لطفاً. یکی دیگه هم انتخاب بکنید. بین 3 5 و 9. 9 خیلی خوب. 9 رو برای علیرضا جان باز کنیم ببینیم که آفرین 100,000 تا. یوهو دست بابا یه دست. آقا من کارو دیگه بدم دیگه. یه دونه دیگه هم باز کن. 3 آقا من خودم اینجا الان دستپاچه شدم. 3 آره به خدا من تو آفرین خیلی عالی بود. کی داره دست میزنه؟ چه خبره اونجا؟ فک و فامیل. آره چند میخری؟ آره به خدا ببخشید یه بار دیگه اتاق فرم. 1,5 میلیون بد نیستا. میگن 1,5 میلیون جعبت حاضرم آره بخرم. ولی شاید خانم من چون متولد ماه مهرم 7 تو ولی اون انتخاب کردم. حالا هر چی بود 7 مطمئنی؟ آره بابا آره. خب اگه 7 میلیون رو خب چیکار کنم؟ 5 رو برات باز کنیم یا 7 اول؟ 5 رو برات باز کنیم. 5 آره 5 هر چی بود تو پدش سر مورد که شرکت کردیم. قربونت برم مرسی. منم خوشحالم که شرکت کردی. 5 رو برات باز می‌کنم. سلامت باشی. 5 رو 3 میلیون. برنده 1000 تومان شدی ولی یه شانس بهت میدم. یک سوال اطلاعات عمومی ازت میپرسم که فرهیختگان بیننده ما هم راضی باشن. تو هم با اون جعبه‌ای که باختی یعنی آخریش بود 3 میلیون. اگر درست جواب بدی 3 میلیون رو ارزانی شما میفرماییم. بگو ببینم. آره. اگه جواب بدم تو میدارم. خب خوب گوش کن. خانم یه لحظه خوب گوش کن. وقت نیست. گوش کن. بعد بفرمایید. جوجه اردک زشت رو کی نوشته؟ کتاب جوجه اردک زشت. نویسندش کیه؟ نویسنده جوجه اردک زشت. یک نویسنده این دیگه خیلی داستان کلاسیکیه، خیلی قدیمه. یه لحظه فکر می‌کنم احمد مهربانه. یک نویسنده دانمارکیه. نویسنده دانمارکی. تا 5 میشمارم. 1 2
3 4 5 باختی. خیلی بهت وقت دادم علیرضا، متاسفم. برنده 1000 تومان شدی. امیدوارم خیلی بهت وقت دادم. نه شیطونی میکنی، اون پشت دارم یه صداهایی میشنوم. امیدوارم که راضی باشی. اسامه فرمان نحوه دریافت جایزه رو بهت اعلام میکنن. خیلی ممنون که شرکت کردی. قربونتون. خداحافظ. نمیذاره بفرمایید. خب علیرضا قطع شد. امیدوارم که راضی باشه. شما هم اگه میخواین توی برنامه شرکت کنین لطفاً به لینکی که یک شنبه ها میذارم اونجا مراجعه کنین، ثبت نام کنین و در ادامه برنامه با ما باشین. امروز لباس قشنگ پوشیدی، اصلا آدم دلش نمیاد که تو رو اذیت بکنه، همش میخواد محبت بکنه. ملیله دوزیه. خودتون خونه درست کردین؟ بله، من از اینجا که میرم شروع میکنم به ملیله دوزی. خیلی خوب. و منجوق دوزی. خسته نباشین واقعا. تو اون کار که به نظر خیلی خوب میای، این منجوق دوزیایی که من میبینم. بقیه کاراتم همینقدر تلاش بکنه. هر وقت که رفتم شما ولم کردین من میرم ملیله دوزی. ما هیچ وقت شما رو ول نمی‌کنیم. شما تا ابد بیخ ریشه متاسفانه ما هستی و مهمون امشب و آره لطفا آره اگر اشکال نداره معرفی کنیم که یک هنرمند بسیار باحال، کار درست، بازیگر، تهیه کننده. بقیه‌اش هم میذاریم سورپرایز باشه. بگه اصلا بابا. ایزابلا نفر. خیلی خوش اومد. مجبوری دیگه اینجوری بشین دیگه. یه جوری باید بشین که نه پشتت به شادی باشه نه به من باشه. دلم میخواد با دو تایتون حرف بزنم. همین جوریه. همین تو همین فاصله اگه بتونی تحمل کنی واسه کل مصاحبه، این مصاحبه ما همینجوری خواهد. من اینجوری میام جلو. اگه دیدم خیلی بهم بی محلی کردیم. شادی مواقعی که احساس میکنه خیلی بی محلی میکنن و اینا میاد قشنگ میشینه جلوی مهمون. میشینه اینجا. قشنگ زمین چهار زانو. که ببینید خیالت راحت باشه. نگران ادب و متانت مصاحبه نباش. خب چه خبر؟ همه چی خوب؟ همه چی خوب؟ شما خوبین؟ قربونت برم. من خیلی خوش اومدی. مرسی. خیلی ممنون. کلی توی ما این کرونا باز چند وقته که قراره بیای و 2 ساله. دنبالم این. به خدا در به در. ما از این کشور به اون کشور، از این پروژه به اون پروژه. همه میگن ما دوران کرونا کار نداشتیم، سرمون خلوت بود، پروژه ها قطع شد. ایشون بفرمایید خودتون تعریف کنید. پرستار بودیم مگه؟ پرستار نه. از بازیگری رفتم توی کارهای دیگه. چه کارایی مثلا؟ تو ایام تو این 2 سالی که ما در به در دنبالت بودیم و تو کشور به کشور میرفتیم ور اونور چی کارا میکردی؟ با یه مدتی لهستان بودم، داشتم با یه کمپانی فیزیکال تئاتر بازی میکردم، توی کارهای موزیقی بودم و بعدش خواستم یکم توی کارهای پرودیوسرم شروع کردم، روی کار پرودیوسرم کار کردم. خب کاری که توی لهستان انجام دادی چی بوده؟ تئاتر بوده؟ تئاتر بود، داره فیزیکال تئاتر. چون اسم تئاتر فیزیکال تئاتر بود؟ نه فیزیکال تئاتر یعنی وقتی یعنی فقط حرف نمیزنی، فقط با موزیک آهنگ میخونی و پرفورم میکنی. مثلا شبیه پانتومیمه؟ نه یه سبک تئاتر. خب من برای مخاطب دارم میپرسم که اونا متوجه بشن. مثلا فکر کنم مثلا میوزیکال خب که میخونی و میرقصی و بازی میکنی ولی یکم غمگین تر. با موزیک تو در واقع میشه گفتش که نقش آفرینی میکنی، بازی میکنی و داستان رو از طریق موسیقی و نمایشی که از طریق بدن اجرا میکنی منتقل میکنی به مخاطب. درسته. خیلی سخته. خیلی سخته ولی خیلی خوب توضیح دادی. خیلی خوب. اینم از اون هنرمنداییه که همه فن حریفه. حالا هی دونه دونه رو کن. دونه رو کن. ما نمیخوایم سورپرایز بشن که چه تواناییایی داریم. میخوایم تا آخرین میخ رو میخوایم سورپرایز آخر باشه. تو هیچ کدومش حرفه‌ای نیستم و همه کارا انجام میدم ولی هیچ کدومش حرفه‌ای نیست. حرفه‌ای یعنی چی به نظر؟ حرفه یعنی وقتی یعنی هر روز روش کار میکنم. مثلا هنرپیشگی یعنی اکتینگ یعنی کار اصلیمه. یعنی من فکر میکنم حرفه‌ای بودن یعنی اینکه تو بتونی درآمد داشته باشی از اون کار.
تو به هر حال برای کارهایی که انجام میدی، برای تئاترت، برای تهیه کنندگی، برای بازیگری، اینا همه درآمد داره برات دیگه. یعنی هیچ کدوم به خاطر علاقه‌ای که داری انجام نمیدی. پس بنابراین حرفه‌ای هستی. منظورم اینه که کسی هستن که خیلی بهتر از من میخونن، خیلی بهتر از من. ادل I'm nearly there. یعنی اونجا نزدیک. کوچولو ادل من بهتر. نه خیلی. Refugee of the city. You do not know my name. Came to call me Salome. خب این که مال لهستانه. این یه سفرت. این یه سفره. بعداً 2 تا فیلم، الان 2 تا فیلم جدیدم اکران میشه. یکیش اکران شد ولی واسه کرونا نتونستیم کارو بکنیم و نتونستیم اکرانش بکنیم با آدینس و اینا که بیان ببینن، ولی تو لندن اکران شده ولی الان هم توی آمریکا هم پخش میشه. خب توی لندن که اکران شده منظورت اون رد کارپت یا فرش قرمز یا فستیوالش نتونستین انجام بدین، ولی اکران هست و الان رو پرده است. الان روی آمازون پرایم و به زودی هم روی شوتایم آمریکا. خب خیلی خوبه. اون یکی فیلم چی؟ اون یکی فیلم نمیتونم خیلی ازش بگم چون هنوز اکران نشده، ولی به زودی همونم سال همون 2022 اونم اکران میشه. هر دوتا رو توش بازی کردی یا تهیه کنندش هم بودی؟ نه بازی کردم. خب اینی که اکران شده رو میتونی یه ذره بیشتر بگی راجبش؟ ما رو میتونم بگم. اسمش سمال سیتی و یه داستانی یه گروه گنگ لندنه که با درگز و اینا کار میکنه، با مواد مخدر و یه داستانی، یعنی پروتاگونیست، یعنی نقش اول این فیلم یه پسره که خیلی درآمد زیادی نداره و یه وقتایی با این گنگ مواد مخدر کار میکنه و یه بار میره دنبال این دختره که داره مواد رو از یه کشور دیگه میاره که اینجکت کرده و وقتی که منم و این توی ماشین خیلی هم میاد. همیشه اولین رولم، اولین نقشم همیشه چیز بود توی دراگ دیلینگ قیافت. در صورت توی ماشین که میبرن این دختره رو پیش این گنگه، دختر اووردوز میکنه و وقتی میرسوننش به این خونه اصلا این پسر هیچ خبری ازش نداره و همش دلش میخواد بدون به این دختره چه اتفاق میفته و دیگه از اونجا داستان شروع میشه. امشب بریم ببینیم. آمازون پرایم گفتی؟ اسمش چی بود؟ رو آمازون پرایم هست؟ سمال سیتی. خیلی خوبه. جالبه چون خیلی داستان جالبی هم داره. این قرار بود یه سریال اینترنت باشه و بهم ایجنت هم زنگ زد گفت میتونی بری واسه این رول، خیلی رول کوچولوئه، فقط باید بری اووردوز بکنی و همین برگردی. بعد بری قطار بعد دستمال بیاری بیرون تکون بریم. توی مایا بوده. و من گفتم باشه. رفتم اووردوزمو کردم و برگشتم خونه. بعد از یه ماه بهم زنگ زدن بهم گفتن به این پروژه دیگه خیلی خوب اووردوز کردی. خیلی خوب اووردوز کردی. نقش اول میخوان فیلمش درست کنم و میخوان تو یه پسر دیگه چیز باشیم. نقش اول باشیم. این در واقع پروژه اول یه سریال بود. تو رفتی توی یه نقش کوتاه اون سریال بازی کردی، بعد تصمیم گرفتن این سریال چون موفق بود فیلمش بکنن و تو دوباره همون نقش اووردوز گرفتی یا یه نقش دیگه گرفتی؟ نه همون نقش رو ولی خیلی بیشتر نوشتم. بیشتر اووردوز کردی. نه فقط همون بار بود. نقش طولانی تر بود، یعنی اووردوزش که همون قد بوده. خب خوبه. Have you got a gun? Keep your hands on the wheel, okay? Ozzy, answer the phone, it's me. They know where we are. They caught me, but I got away. Please get out of there. Money's coming for you. Zia, wait. Zia, where are you? I don't know. It's a parking lot. There's a building with graffitis on. It's not far away from the hotel. Alright, stay there. I'm coming. به ما بگو چجوری اصلا وارد اکتینگ شدی، وارد بازیگری شدی؟ با کار یه ایجنت داشته باشی همه کارات یه جورایی. ایجنت خوب پس داشتی. بذار قشنگ متوجه نشدم. بذار بریم یه سر اتاق فرمان دوباره بیام مفصل‌تر توضیح بدیم که بفهمیم اصلا چجوری ما میتونیم وارد این قضیه بشیم. ایجنت
ایجنتت کیه؟ بابا ول کن، با ایجنت نیست عزیز دل. این حالا گفت ایجنت، تو فکر کردی واقعا این ایجنت میگرفت مثلا؟ درس نخونده، اکتینگ هم نکرد، هیچ کاری نکرد، ایجنت فقط. منم نه اینجوریه واقعا. یا درس بخونیم متاسفم. تو به عنوان یک بازیگر ایجنت رو ول کن. قبل از اینکه ایجنت بیاد در تصویر چجوری اصلا فهمیدی که استعداد بازیگری داری و گفتی من مثلا می‌خوام برم بازیگر شم؟ من کوچیک بودم نمیخواستم توی بازیگری باشم. من یعنی علاقم این بود که توی ویدیو کلیپ های مایکل جکسون برقصم. یعنی یه VHSی داشتم من و دوست صمیمیم و همه ویدیو کلیپ های مایکل جکسون بود و من از صبح تا شب فقط این ویدیو کلیپ ها رو نگاه میکردم، همه رقصاشو حفظ میکردم. و میتونی برقصی مثل مایکل جکسون؟ تریلر رو بلدم. این همه تمرین کردی فقط تریلر مونواکو که بعد بلد باشی. مونواک خب چیز دارم، هیلز دارم. میتونستم میپرسید. پس علاقه من به رقص هم هست، یعنی رقصت هم خوبه یا فقط نه پرفورمینگ میکنم ولی دوباره یعنی خودمو مثل یه دنسر چیز نمیکنم. چی میشه به فارسیشو میگن رقاص رقصنده فرقی نمیکنه، جفتش یکیه واقعا. کلمه رقاص نمیدونم چرا اینقدر یکم حس منفی داره. اون به خاطر اینه که ماها موقع فوش چون فرق نمیکنه، ایرانی‌ها دیدیم بخوان با دکتر و مهندس هم میتونن فوش بدن. دکتر خودش از 4 تا فوش بدتره. برای همه یارو میگه رقاصه دیگه، چون فرم گفتنش. پسرم رقاصه. این مثلا با دکتر قشنگ میتونه برابری کنه. به مدل گفتنه. خب شما پس رقاص هستین یا رقاص؟ با رقصنده هستین. پرفورمر بیشتر، چون من توی کار بعدن توی کارهای دنسینگ اینا نرفتم ادامه ندادم. اجرا رفتی در واقع؟ تو اجرا بیشتر، توی آکادمی که همه رو یاد میگیری از هنرهای نمایشی رو همه یاد میگیری. تو اصلا چی خوندی دانشگاه؟ هنرهای نمایشی یا هنرهای تصویری؟ چون هنر نمایشی. اینجا تو انگلیس؟ این تو انگلیس و ایتالیا، چون نصف ایتالیاییم. حالا چون نصف ایتالیایی بعد حتما نصفش اونجا میتونی نصفشو جای دیگه. خب ولی بعد به زبان ایتالیا خوب بخونی. خب اونم هست. خب آخه خودت خواستی، میتونستی نخونی. میتونستی مثلا نصف ایتالیایی باشه بری مثلا نروژ اصلا کلا درس بخونی. درسته ولی از ایتالیا شروع کردم. از ایتالیا شروع کردی. خب چرا تو همون ایتالیا ادامه ندادی؟ اونجا صنعت تئاتر و سینماش نه به خوبی لندن نیست دیگه لندن چیز دیگه، کپیتال انترتینمنت دیگه. خانواده مخالفتی نداشتن با اینکه بری هنر بخونی؟ نتونستن منو موفق نشدن. جلوتو نتونستن بگن. ولی نه از کوچیکی یعنی همیشه خیلی یعنی تو کار هنر و اینا بودم و دیگه. تنها فرزند خانواده‌ای؟ نه یه خواهری هم دارم. اون خواهرت دکتر خیلی خب جبران کرد تفلک یه دکتر بس دیگه برای هر خانواده. من میگم یه دکتر کافیه. تو هم اتفاقا خیلی به هممون غذا میده. تموم شد. دکتر شدی آشپز؟ دکتر شدی نون در میاره نون غذا. خب از تهیه کنندگی بگو تو چه پروژه‌های کار تهیه کنندگی کردی؟ کار خیلی جدیدیه، یعنی یه چیزی که خودم انداختم دیدم خیلی ازش ادبیاتی ندارم ولی الان دارم کاری که دارم انجام میدم یه مستند 6 تا آرتیست‌های مختلف بین‌المللی زن و مستندی که داریم درست میکنیم راجع به مثل میخوایم دنبال زندگی این آدما رو فالو بکنیم و ببینیم مثل یه هنرمند چه سختی‌هایی دیدن تو زندگی، مثلا تو زبان مادریت مثلا چطوری مثلا با این سختی‌های این هنرمندا همه از یک کشور یا ملیت‌های مختلف یعنی می‌خواستیم از کشور مختلف باشن. چه کشوری هستن؟ لبنان، یونان، فرانسه، مصر، پرتغال و یکیش هم منم که ایران. یعنی ایران ایتالیا. هنرمندای مهاجر رو می‌خواستیم که سختی‌ها و می‌خواستیم ازشون بپرسیم مثلا تجربه مختلفی که مثلا توی زندگیشون مثل یه هنرمندی دارن چطور بود، مثل یه زن وقتی مثلا یه نقشه رو که باید مثلا انتخاب بکنی، سناریو رو می‌خونی اول، نقشه رو واسط مهمه، وقتی باید توی زبانی که زبان وطنیت نیست چه سختی هستش، دوست داری سخته، یعنی و چون 6 نفر مختلفی هستم یعنی می‌خوایم تفاوت‌ها نشون بدیم، یعنی فقط یه جواب نداریم با این مستند. بعد این تجربه اول تهیه کنندگیته؟ بله.
خب چه جوری اصلا یه دفعه علاقه‌مند شدی به تهیه کنندگی؟ معمولا حالا کارگردانی نه کارگردانی خیلی واسه هم هیچ وقت مهم نبود. یعنی همیشه احساس می‌کردم الان بیاد دوست دارم اگه می‌خوام خودم تا 10 سال دیگه ببینم، دوست دارم خودم مثلا مثل پرودیوسر ببینم که هم تو فیلمام باشم، هم بدونم مثلا وقتی بیاد کارهای فاینانشالش رو مثلا درست بکنی مالیشو می‌خوای بدونی و اینا بدونی، یعنی فقط به سرویس سناریو نویسنده و کارگردان نباشی. آره یعنی دوست داری در آینده اصلا کلا کار تهیه کنندگی رو ادامه بدی به جای بازیگری؟ احتمال زیاد داره. یعنی دوست دارم با هم باشن، یعنی parallel together، یعنی موازات هم دیگه کار کنی. آره خب خیلی خوبه. خیلی خوبه. برنامه‌های آینده چیه؟ برنامه آینده منتظرم این فیلم جدیدم بیاد بیرون. فیلم جدیدی خودت بازی کردی. خب خوبه. بعد میدونی مشکل کجاست شدی؟ کجا؟ اینجا که انقدر ماشاءالله مهمون استعدادهای مختلف داره که ما تازه آخر مصاحبه رسیدیم به استعداد باحال قضیه. دقیقاً. خوندن. خواننده و موزیسین بسیار کار درستی هم هست. درسته. اینو که خودت فکر نمی‌کنی که حرفه‌ای نیستی یا حرفه‌ای هستی؟ نه. I'm a perfectionist. هیچ وقت حرفه‌ای نیستم. خب خوبه. باید امشب واسه ما یکی از کاراتو اجرا بکنیم، ولی قبلش یه مسابقه انجام میدیم ما ببینیم که شما در زمینه چیزای دیگه ای هم استعداد داری یا فقط در زمینه هنریه. این هم البته هنره. ورزش؟ تمرکز بیشتر. تمرکز. آره. نایس. همراه باشید. بازی جدید برای مهمان جدید. جدیده؟ خیلی جدیده. این جدیده. این تخم مرغا نمیدونم آیا جدید هستن یا نه، ولی بازیمون 100% جدیده. این سه تا لیواناری که شما میبینید جلوی هر کدومتون گذاشتیم با پرشه با این تخم مرغا. اینو توپ پینگ پونگ. فکرم تخم مرغ. شما میزنین؟ گوش میکنین؟ آره دارم گوش میکنم. باختی تقصیر خودته. نه. میزنی. میره بالا، میره این تو. خب شما میزنی میره بالا، میره اون تو. یک دقیقه مایکل جکسون بزنید مونواکو. میتونی نمیتونی واقعا با پاشه بالا. من میتونم اونو بزن برو. چون خودش میتونه. نه شما برگردم. شما برو. پس این تخم مرغ بریم. بده بشن تا تو. من براتون نگه دارم یا نه؟ یا میخوای خودتون بردارید؟ آره که تو هم میتونی. 3 با هم؟ 2 آره دیگه. 1 دمت بابا. ایزا تنظیم کن. بابا هی ما گفتیم بازی جدید. ای بابا. 10 ثانیه. 9 8 7 6 4 5 3 2 1 من بردم. با تقلبم من بردم. چهار 5 یه دونه بیشتر من برنده شدم. خواهش میکنم من تشویق کنید. خواهش میکنم. و به افتخار شما که اینقدر قشنگ بازی کردی. چون باختی بعد برامون بخونی با مونباک. همینجوری برو عقب برو. آره عقب میری رو سر و میخونی. جریمته. و با تناز عزیز همراه ما باشید. Suddenly something has happened to me. While I was having my cup of tea, suddenly I was feeling depressed.
I was utterly and temporally stressed. Do you know you made me cry? Whoa, whoa. Do you know you made me die? And the thing that gets to me is you never really see. And the thing that freaks me out is that always been doubt. It's just a lovely thing that we have. It's just a lovely thing that we. It's just a lovely thing. The animal instinct. Woo-hoo, woo-hoo, woo-hoo. So take my hand and come with me. We will change reality. So take my hand and we will pray. They won't take you away. They will never make me cry. Whoa, whoa. They will never make me die. The animal instinct to me. The animal instinct to me. What would I do without your smart mouth, drawing me in and you kicking me out? Got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I give my all to you. You're my end and my beginning. Even when I lose, I'm winning, 'cause I give you all of me, and you give me all of you, and I give you all of me, and you give me all of you. Oh, the animal instinct in me. The animal instinct in me. باریکلا. هنرمند اینجوریه دیگه، همه شاخه ها رو پوشش میده. مولتی تالنتد. و تناز خودمونم که فوق العاده اجرا کرد باش. بسیار زیبا. مهمون عزیزمون کلی حال کردیم. برنامه را اگه به صورت آنلاین می‌خواید تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، توییتر، اینستاگرام و تلگرام ام بی سی پرژیا در خدمت شماست. به صورت قلمبه و تیکه تیکه برنامه رو میتونید ببینید. کانال یوتیوب منم ویدیوهای دیگه‌ای داره که لطف کنید سابسکرایب بفرمایید دیگه. من نمیدونم به کی بگم؟ به چی بگم؟ چه جوری باید بگم؟ اینو همین الان برو توش سابسکرایب کن. تموم شد. کانال تلگرامم هم اینه ولی ولش کن. همون یوتیوبو بچ. و عکس مربوط به برنامه هم تفاوت دو تا عکسی که من و شادی توی پیجمون میذاریم رو تشخیص بدید و همین دیگه تو قرعه کشی شرکت داریم. میشه خیلی شانسیه دیگه، این به اطلاعات عمومی ربطی نداره. و دیگه چی بود؟ همین دیگه. این پیج شادی خانم، اینم پیج بنده. حله؟ حل
مخلص